نام خدا، عزیز زهرا نعیمی هستم که هفته چندین ویدیو آموزشی را از طریق این کانال اپلود میکنم. با حمایت از این کانال باعث خواهد شد که افراد بیشتری دسترسی به این ویدیوها داشته باشد. در درس قبلی ما آمدیم بخش نمبر را کار کردیم، از این قسمت مکمل بخش ها را خواندیم که اینا به چه مورد استفاده داره و همچنان قسمت فیصدی و همچنان از کامه استایل به موارد توضیح دادم. و امروز ما میاییم بخش استایل conational formatting، فرمت از چیبر و سیل استایل. سه بخش ما توضیح خود دادم. شروع میکنیم از conational formatting. همونطور که از نامش پیداست، این بخش ما شروط های داریم، شرط های داریم که برای کالم خود در ورکشیت وصل میکنیم. اولین شرطش از قسمت highlight sales rules greater than است. وقتی greater than انتخاب میکنیم برای شما میگه، مثلا اینجا من اعداد را درج میکنم تا برای شما واضح شود که کاربردش چی هست. بیاین greater than برای شرط تعیین میکنیم، میگین اگر اعداد ما بزرگتر از 8 باشه، اینجا ببینید رنگی ریड گرفته. مثلا این رنگ رید درست هست یا هم هر موردی که خودتان میخواین رنگای دیگه هم وجود داره، میتونید از رنگای استفاده کنید. رنگ گرین بگیریم و ما رنگش گرین بسازه، سبز بسازه. ببینید عددی که بزرگتر از 8 است 9 میباشه. و یا هم در قسمت لیست اعداد دیگه ای رو من اینجا نوشته میکنم. در قسمت لیستن میگه اگر اعداد مثلا کوچکتر از 3 باشه با ما نشان بده. با رنگ چی؟ رنگ رد گرفته. شما میتونید رنگش رو تغییر بدین و یا هم نخواهی تغییر ندین، به حالت درست است. و در قسمت بیتوین اینجا بر شما شرط قرار میدن. اعدادی که مثلا من میگم بین 10 الی 15 باشه با ما با رنگ چی؟ با رنگ زرد نشان میده. ببینید اعدادی که خواسته بودیم با رنگ زرد با ما نشان میده. و یا هم در قسمت لیست ببینید در این حالت equal to اعدادی که مساوی باشه. مثلا من اینجا باز اعداد را لیست میکنم تا شما کاملا برایتان مفهوم واضح شود. میاین روی equal to اعداد را با ما نشان بده که یعنی شرطش قسمی هسته که مساوی باشه با 12 یا هم مساوی باشه با مثلا 23. برنگ چی باشه؟ برنگ فقط باردرش رید باشه، صاف باشه. ببین باردرش اینی اعداد نشان داد، فقط جدول خودش با رنگ سرخ داره. و شرط بعدی ما چی هست؟ equal to کار کردیم text that contains. این قسمت چی میگه؟ میگه اعداد را با ما نشان بده که مثلا ببینین من اینجا اعداد را تکستایی را نوشته میکنم. این دو تا تکست میگن conditional class, conditional cell, content text. اینجا عزیزه را گرفتم. مثلا ما میگیم تکست را با ما نشان بده که شروعش با آر باشه. با رنگ چی؟ رنگش میتونین از قسمت کسرون انتخاب کنیم. از این قسمت برش باردر داده میتونین، از این قسمت مثلا به این رنگ آبی روشن. ببینین متنی که با آر شروع شده برای ما اینجا خط کشیده نشانی کرده، پسندش آبی روشن.
و مورد بعدی میایین تاریخ میخواین به شما نشان بدم. مثلا ما تاریخ ذکر میکنم، تاریخ 8 بذارم. میایین روی کندیشنال، تاریخی دیروز به ما نشان بده، تاریخ امروز نشان بده، تاریخ فردا رو ما میخوایم تاریخ فردا رو به ما نشان بده. با چی رنگی؟ مثلا یک رنگ برش انتخاب میکنیم. از این قسمت میایین رنگی سرخ روشن انتخاب میکنیم. ببینیم تاریخی فردا تاریخ دو است. قسمت دوپلیکیت، چون ما شکل داریم به نام دوپلیکیت، میایین روی هایلایت سل روز دوپلیکیت ولیو هایی را به ما نشان بده که دوپلیکیت باشه. با چی رنگی؟ یک رنگی خود ما برش انتخاب میکنیم با رنگی بای رنگ. ببینید تمام شد، با ما نشانی کرد که کلش تکرار است. بله کلش تکرار است. و اینی بود از بخشی کندشن فارمتینگ. با شما میتونین با از قسمت مور رولز شروط بیشتر را تعیین کنین. فارمت all cells based on their value. مثلا فارمت on the cell that contain و میتونین که از این بخش ها چندین بخش داریم اونجا دوپلیکیت و هر کدام این موارد شما انتخاب کنین. مثلا اینجا به شرط تعیین میکنین که پایین ترین قسمت در نظر میگیرم. این قسمت اعداد است. میارین روی کندیشنل قسمت مور رولز میگین در بخش ولیو مثلا اول در نظر میگیریم. پایین ترین نمبر با ما مثلا از چند از یک به رنگ چی نشان بده و به رنگ نارنجی نشان بده و نمبر انتخاب میکنیم چون سل ما نمبر داره. بالاترین به رنگ زرد نشان بده. اوکی میکنیم. ببینید از رنگ نارنجی شروع شده آماده و بالاترین به رنگ زرد رسید. میایم در بخش دوم تاپ باتوم رولز. این بار با شما چی میگه؟ تاپ 10 آیتمز، 10 مورد از بالاترین آیتم یا خودتون 10 تا انتخاب میکنین. اینجا ما 10 تا نداریم ولی انتخابش میکنیم. مثلا میگیم 5 مورد از بالاترین اعداد به رنگ سرخ به ما نشان بده. ببینیم 5 مورد از بالاترین اعداد به رنگ سرخ به ما نشان. و یا هم دوستان میگن که بخش دوم تا باتوم رولز 10 تا از بالاترین به شکل فیصدی به ما نشان بده. اینجا فیصد است، من اینجا نشان میدم به شکل فیصد. 10 تا از بالاترین. من 10 تا انتخاب نمی کنم، 6 تا انتخاب میکنم. با رنگ یک رنگ میگیرم، کستروم استفاده میکنم، رنگ سبز. ببین از بالاترین کستروم فارمت، بالاترین فیصدی، بالاترین فیصدی رو به ما نشان داد که این فیصدی هست. و یا هم دوباره میایم کالم خود انتخاب میکنیم. میگه 10 تا از موردی که این اعدادی که باتوم 10 آیتمز پایین باشه، از لحاظ چی مثلا من میگم 2 موردی یا 3 موردی که پایین هست با ما نشان بده به رنگ چی؟ به رنگ زرد نشان بده. ببینیم این 3 عدد ما پایین 0 1 29. و یا هم در بخش فیصدی میایین باتوم رولز فیصدی پایین با ما نشان بده. پایین ترین فیصدی رو با ما نشان بده به رنگ چی؟ به رنگ پایین ترین فیصدی به رنگ مثلا تا باردرش سرخ باشه. ببینید
فیصدی باردارش فقط سرخ شده با ما نشان داده. و یا هم مورد بعدی در قسمت باتوم روز اوریج با ما نشان میده. بالاترین اوریج، مثلا بالاترین اوریج ما اینجا میگیریم، این قسمت انتخاب میکنیم. و یا هم نخواهیم از قسمت چون سرش کار نشده با شما نشان میدم. بالاترین above average و رنگ کستوم باشه به رنگ. ببینید بالاترین ها رو به ما نشان. و یا هم میایین پایین ترین اوریج برنگ چی؟ برنگ کستوم، رنگی که انتخاب نکرده باشیم به رنگ آبی تیره پایین ترینه. ببینید این پایین ترین هاست. و همچنان شما میتونید دوستان از قسمت مور روز که بیشتر کار کردم از این بخش نیست شروط تعیین کنین و همچنان من خانه رو شما انتخاب میکنم. ببینید که بعض مورد دیگر نیست هست که ما باید اینجا داشته باشه. بخش دیتا باز شما میتونید به شکل رنگ نیز نمایش بدین از بالاترین رنگ. مثلا ببینید به رنگ سبز نشان بده یا به رنگ سرخ یا با این رنگ، از پایین ترین به طرف بالاترین با این رنگ. هر کدام از رنگ ها رو که انتخاب کنین ببینین با این رنگ میخواین درجه یک کم زیاد بودن یک کالم فکر کنین موضوع باران فصل سال. مورد دیگه ببینیم 21 کمتر هم تا آمده تا به 29 کاملا خانه رنگ گرفته. و یا هم پس میاین از قسمت کالر اسکیل ببینین به این شکل از رنگ سرخ کمترین رنگ شروع شده و رنگ آبی بالاترین رنگ هست. به اساس رنگ به شما فیصدی کم و زیاد بودن دیتا را نشان میدن. و یا هم از رنگ های دیگه استفاده میکنین. ببینید رنگ سبز با رنگ تیره کمترین رنگ تا به قسمت 29 رسیده کاملا رنگ سیل تغییر کرده. و یا هم ببینید از رنگ سبز تیره شروع شده اعدادی که کم هست آمده و در قسمت رنگ زرد شده بالاترین ارقام نشان داده. یعنی به اساس رنگ شما میتونین که تعیین کنین حد دیتای خود را. این بود قسمت رنگ و همچنان شما میتونید از بخش نیز کار بگیرین. از ببینین اونایی که من انتخاب میکنم این بخش اونایی که کم است ببینین تیر به طرف پایین هستندش. اونایی که در حد مساوی قرار داره به این شبه. اونایی که بالاست تیر و سمت بالا جهتش قرار گرفته. شما میتونید از این اشکال نیز برای نشان دادن پایین بودن بالا بودن دیتای خود کار بگیرین. و یا هم از این بخش میتونید ببینید اونایی که در حد پایین است اعداد پایین به یک شکل، متوسط به یک شکل و بالا را به یک شکل نشان داده. از این بخش هم میتونید و یا هم از این بخش میتونید کار بگیرین. تمام اینا. و یا هم از قسمت نیو رول شما میتونید یک رول جدید خودتان وضع کنین. پای بخش با شما کار کردیم کار نمیکنم چون وقتی ما گرفته میشه و از قسمت کلیر شما پس میتونید فرمت های کلیر کنین. انتخابش میکنید کلیر کرده میتونید و یا هم نخواهید فقط یک نورش میکنید با شما کلیر کنید. اینی بخش دوباره پاک بسازم شروعی را که شما تعیین کردین. بله پاک شد. و یا هم از قسمت manage rules شما میتونید از اینجا باز موضوع نیورول هست که انتخاب کرده میتونین چندین شرط دیگه که اینجا وجود دارن هر کدام از اینا. و دوستان بود این بخشی conditional formatting یک از موارد دوستان مهم در پروگرام اکسل است و باید یاد داشته باشین. تنها اینجا مورد ذکر نشده ما وقتی سر کار با اکسل داشته باشیم بار نیاز هست که از این شروط یاد داشته باشیم و استفاده کنیم. و قسمت فرمت از تیبل من اینجا یک تیبل دارم میخوایم به یک دیزاین بدون یک استایل بدون شکلش زیباتر شده و همچنان به شکل تیبل فعلا ما یک
شکل تیبل داریم. میتونید از این بخش انتخاب کنین. هر نمونه که خودتان دوست دارین. بله، آدرس تیبل ما خودش گرفته و تیبل ما عنوان داره. برای نیم، جندر، سالری. اگر عنوان نداشته باشه انتیک میکنین. ببین خودش به شما عنوان میده، کالم 1، کالم 2، کالم 3. ولی تیبل ما عنوان داره. ما نمیخوایم که اکسل با ما عنوان بده، پس این باید تیک باشه. ببینید آل نیم، جندر، سالری عنوانش گرفت. و با باز شدن نیم و جندر سالری تب دیزاین باشه که تب دیزاین در درس بعدی از قسمت انزر مکمل توضیحات دادم. فعلا میریم به بخش دیگر، استایل های دیگر انتخاب میکنیم از اینجا. و همچنان شما میتونید هر موردی که از اینا بخواین داشته باشین. و یا هم اگر یک استایل جدیدی که خودتان میخواین ایجاد کنین، ما تیبل به نام تیبل ون انتخاب میکنین. میایین از قسمت فرمت برش یک رنگ تعیین میکنین. مثلا باردر داشته باشه نداشته باشه. از قسمت مثلا فونت استایلش رو تعیین میکنین و یا آبی نازنین. کالرش از قسمت میتونین انتخاب کنین. رنگی با این رنگ خیلی رنگ ما داریم. با سبزی کم رنگ میتونین انتخابش کنین. باردر داشته باشه نداشته باشه. ولی با این باردر باشه و همچنان با این رنگ پوشیده باشه. میتونین از این بخش دیگه کار بگیرین از این استایل ها. ولی همین استایل ما بهتر است. حالا ببینید این ما ایجاد کردیم. فعلا جدولی رو خود ما رنگش رو تعیین کرده بودیم. نیستیم که به این شکل در بیاید. و همچنان از قسمت سه استایل دوست شما یک درجه معین از رنگا با شما نشان داده شده. مثلا اینجا ببینید شما تیبل خود انتخاب میکنین. ما فقط فعلا عنوانش انتخاب میکنم. عنوان معمولا با رنگ تیره تر هست، مثلا با این رنگ. و بقیه تیبل ما با رنگ آبی کم رنگ تر زیباتر به نظر برسد. ببینین 40% است، 20% است، 60% است. ما 20% انتخاب میکنیم. و شما میتونین از نمونه های دیگه هم اینجا کار بگیرین، استفاده کنین. و یا هم یک نیو استایل که بیشتر کار کردم، مثلا استایل فن فرمتش هم میتونین خودتان انتخاب کنین. اوکی، ببینید این استایل ایجاد شد. دوستان این بود بخش استایل. و اگه درس ها برایتان مفید می باشد پس از این کانال حمایت کنین. تشکر.